سلام بچه ها، روز بخیر. صدای من هست بچه ها؟ خب، امیدوارم حالتون خوب باشه، خوش و خورم باشید انشاءالله. ایام به کام. خب بچه ها، ما یه توضیحاتی دادیم راجع به احتمال، تقریبا تا به چگالی احتمال، توضیح تجمعی، و یه قسمتی مونده بود که من راجع به توضیح های احتمال، ما سه تا توضیح خیلی مهم داشتیم که من دو تاشو گفتم حالا براتون. یکی دو جمله‌ای بود و یکی نرمال. سومیش توزیع پواسونه که خیلی توزیع پواسون هم اهمیت داره. این سومین توزیع مهمه. حالا توضیح های دیگه هم بسته به شرایط ما داریم، نمایی، لاپلاس، کل اینجا توضیح هست توی احتمال و آمار. حالا این سه تا در واقع مهمتریناشه. حالا من بعد میرم یه سری از توضیح های دیگه مثل توضیح یک نواخت و اینا رو هم دوباره توضیح میدم براتون. بذارید قبل از اینکه اصلا اینجا رو شروع کنم، این مال فایل در واقع چهارم هست یا سوم هست. بذارید توی وایت بورد براتون بنویسم. ببینید این توضیح راجع به اتفاقاتیه که توی بازه زمانی یا توی بازه مکانی اتفاق میفته، راجع به تعداد اتفاقات. رکوردم بکنم براتون. راجع به تعداد اتفاقات توی بازه زمانی یا یه بازه مکانیه. مثلا چی؟ مثلا تعداد تصادفاتی که تو اتوبان همت توی یه روز انجام میشه، تعداد غلط‌هایی که یه تایپیست توی یه صفحه مثلا انجام میده، مثلا تعداد تلفن‌هایی که توی یه روز مثلا به یه خونه تلفن میزنن. تعداد اتفاقات توی بازه زمانی یا توی بازه مکانی، راجع به اون هست. ما چه کار میکنیم؟ ما یه میانگین تعداد اتفاقات داریم که معمولا با لاندا نشون میدن، با اتا هم نشون میدن. لاندا هست میانگین تعداد اتفاقات. مثلا شما بررسی میکنید، متوجه میشید میانگین تعداد غلط‌های یه تایپیست 4 تاست، 3 تاست، 2 تاست تو یه صفحه. درسته؟ بعد شما میخواید بررسی کنید که چقدر احتمال داره که اون تایپیسته تو یه صفحه 2 تا غلط داشته باشه، 10 تا غلط داشته باشه، 6 تا غلط داشته باشه، با توجه به این لاندایی که وجود داره. این در واقع تابع احتمالی که شما اینجا دارید fxx، من براتون بنویسم. این توضیح گسسته هست، توضیح پواسون، خیلی پر اهمیت. منظورم چیه؟ منظورم اینه که در واقع شما x تا اتفاق اینجا بیفت. مثلا فرض کنید یه دونه، 2 تا، 3 تا، به این صورت. این فرمولش این هست: ای به توان منهای لاندا، لاندا به توان x تقسیم بر x فاکتوریال. این توضیح که من متغیر تصادفیش با x نشون دادم، مرسومه که مثلا چجوری نشون میدن. میگم پواسون یه پی اینجا میذارن، ممکنه که یه پی خالی بذارن یا یه پی او آی بذارن. پواسون لاندا با این نماد نشونش میدن. ببینید ممکنه پی خالی بذارن، پواسون رو تا آخر بنویسن تو کتاب و هر جوری باشه. یه مثال براتون بزنم. مثلا شما فکر کنید که تعداد غلط ها، مثلا بگم براتون، یه تایپیست توی یه صفحه تعداد غلطاش به صورت میانگین مثلا فرض کنید 4 تاست. خوبه؟ من میخوام بررسی کنم که چقدر احتمال داره که تایپیست چقدر احتمال داره توی یه صفحه تایپیست شما 3 تا غلط داشته باشه. پی x مساوی 3 رو میخوام حساب کنم، یعنی x کوچیک مساوی 3 هست. خب این فرمول اون بالا هست دیگه. شما می‌نویسی ای به توان منهای 4، 4 به توان 3 تقسیم بر 3 فاکتوریال. این هم که عدد معروفیه دیگه، یعنی ای اگه یادتون باشه قبلا من براتون گفتم، حالا تو ریاضی باید دیده باشید، تقریبا هست 2·71. بعد از پی 114 مهمترین عدد تو ریاضیات ای هست.
2.71 خورده ای. الان من تو ماشین حساب براتون این مقدار رو حساب میکنم. حالا خودتون هم میتونید حساب کنید. بذارید حساب کنم براتون. خب این که اصلا تو ماشین حساب هست انقدر که اهمیت داره. ای به توان منهای 4 ضرب در 4 به توان 3. آها حساب کردید دیگه آقای رضا. تقسیم بر 6 هم ببینم 24. خب شما اشتباه حساب کردید یا من؟ ای به توان منهای 4 ضرب در 4 به توان 3 تقسیم بر 6. شما اشتباه حساب کردید میشه 24 صدم. من الان شما یه بار حساب کنید. من الان سیوم کردم تو ماشین حساب دارم نگاه میکنم میشه 24 صدم. ببخشید من اشتباه حساب کردم. ببخشید من اشتباه حساب کردم. شما درست حساب. ببخشید 195,000 درست. و اگه یه دقتی کنید بچه این یه عدد بین 0 و 1. یه عدد بین 0 و 1 یعنی تعداد اتفاقات توی این صفحه، تعداد غلطات توی این صفحه رو دارید میبینید. بعد نکته بعدی که اینجا وجود داره، الان ممکنه که شما صفحه‌ای نخواهید نگاه کنید. ممکنه دوست داشته باشید 2 صفحه‌ای نگاه کنید، 3 صفحه‌ای نگاه کنید. میدونید مثلا اگر بچه من بخوام 2 صفحه‌ای نگاه کنم لاندا من چند میشه؟ میانگین غلطات چی میشه؟ خواهید ببینید که چقدر احتمال داره تو 2 صفحه شما فلان تعداد غلط داشته باشید. 2 میشه یعنی نصف میشه تعداد غلط ها. 2 صفحه چقدر میشه؟ میشه 8 تا دیگه. بعد ممکنه که شما بخواید بازه رو دستکاری کنید. میدونید مثلا الان لاندا شما 2 برابر میشه ضرب در 2. مثلا شد لاندا بار بذارم. لاندا شما میشه 8. مثلا میخواید ببینید که چقدر احتمال داره مثلا شما چند تا غلط داشته باشید تو 2 صفحه. مثلا فرض کنید 5 تا غلط داشته باشید توی 2 صفحه. دیگه شما با 4 کار نمیکنید، با 8 کار میکنید. میشه ای به توان منهای 8 به توان 5 تقسیم بر 5 فاکتوریال. 5 فاکتوریال هم که قبلا توضیح دادم، یعنی 5 ضرب در 4 ضرب در 3 ضرب در 2 ضرب در 1. البته اینا رو هیچ کدوم نمیخواد حساب کنید شما، چون ماشین حساب همشو براتون حساب میکنه. تو امتحان هم شما به صورت توانی و فاکتوریال بنویسید کافیه، مشکلی نیست. یعنی لزومی به حساب کردن و جواب نهایی نیست. خب چقدر شد بچه ها اینو حساب کردید؟ مقدارشو توی 2 صفحه چقدر احتمال داره من 5 تا غلط داشته باشم؟ چقدر شد؟ این به توان منهای 8 ضرب در 8 به توان 5 تقسیم بر 5 فاکتوریال شد 991,000. من حساب کردم خیلی عدد کوچیک شد. 91. اوکی بچه ها، واضح هست همه چیز؟ چهار استاد چرا شدم؟ ببین الان شما آقای فروردین، الان شما بخوای یه صفحه چک کنی و 2 صفحه 2 صفحه، خب تعداد 2 برابر میشه دیگه. میدونی چی میخوام بگم؟ تعداد میانگین غلط ها میشه 2 برابر. شما وقتی که تو یه صفحه میانگین 4 تا غلط دارید، تو 2 صفحه میانگین چند تا غلط دارید؟ 8 تا غلط دارید دیگه. مثلا یه دونه دیگه براتون بگم. مثلا شما فکر کنید که آدمایی که وارد بانک میشن، مثلا برای بانک خیلی استفاده میشه.
تعداد آدمایی که وارد بانک میشن معمولا با توضیح پواسون 3 چرا شد. خب اینو خودم دادم براتون. چقدر احتمال داره تو 2 صفحه 8 تا غلط داشته باشن؟ سوال خودم پرسیدم. پی ایکس مساوی 5 تو 2 صفحه. خب من سلام الان استاد، ببخشید. اومدم لاندا میانگینه. خب دیر اومد آقای سلیمانی. لاندا تعداد میانگین اتفاقات تو بازه است. سلام استاد، ببخشید یه سوال داشتم. استاد، ما خب توی جلسه حالا پنجم بود فکر کنم یا ششم، خب ما یه آزمایش دو جمله‌ای داشتیم، می نوشتیم پی ایکس مساویه با مثلا هر عددی، بعد اون پی رو حساب میکردیم که چقدر میشه. خب اینجا هم الان داریم همون پی رو می نویسیم. خب چجوری چیز کنیم که مثلا اشتباه نشه با اون؟ تو خود صورت سوال میده یا باید چجوری بفهمیم؟ خب ببین دیگه شما x که یه x که شما من نمیتونم x رو عوض کنم. الان x شما نگاه کن. x شما الان پواسونه. اینجا جلوش نوشتم. اینجا رو ببینید. x شما هست پواسون لاندا. ممکنه اونجا اگه یادتون باشه من دو جمله‌ای رو با باینومیال می نوشتم. حالا اینجا براتون با یه رنگ دیگه بنویسم. ببین اونجا اگه نگاه کنید x رو می نوشتم چی؟ دو جمله‌ای اینجوری می نوشتم. یه b میذاشتم. بعد میگفتم بله. N و P. مثلا 10 بار آزمایش رو انجام داده بودم و مثلا احتمال موفقیت 1/3 بود. اون درست. X که دست خودمونه، ولی جلوش باید یه توضیح بدیم که در واقع راجع به چه متغیر تصادفی هست. این نکتهش اینه. مرسی حالا استاد. معمولا با نمادهای با حروف بزرگ می نویسن. X بزرگ، Y بزرگ، Z بزرگ که X از همش مرسوم تره دیگه. این X که دارم میگم همین X. ببین کل داستان شما اینجاست. بعد این x بزرگ شما میتونه یه مقادیری بگیره. اون مقادیر رو با x کوچیک نشون میدیم. میدونی توی احتمال آمار نحوه نوشتار اینه. کل متغیر تصادفی شما یه x بزرگه. حالا x بزرگ شما ممکنه 10 تا مقدار بگیره. مثلا اینجا این معنی داره دیگه. این نوشتار میبینی نوشتم متغیر تصادفیم این x کوچیک رو بگیره. معنیش در واقع اینجا اینه. مرسی استاد. حالا شما اگه نگاه کنید، نکته‌ای که میخوام بگم اینه. وقتی بازه رو دستکاری میکنید در واقع دارید تعداد میانگین رو دستکاری میکنید. یعنی شما الان اگر اینجا شما نگاه کنید، وقتی که من این دستکاری رو انجام دادم، چون طول بازه 2 برابر شد، میانگینم هم 2 برابر شد. یعنی در واقع این لاندایی که اینجا هست، اگر مثلا طول بازه 2 برابر شده، من یه ضریب تی باید کنارش اینجا بذارم. میبینید این تیه الان تو این مثالی که حل کردم 2 بود. اینجا هم میشه لاندا تی. میبینید اینجا هم میشه لاندا تی. یعنی شما دیگه لازم نیست که هی بیایید خودتون رو تغییر بدید. میتونید با همین لاندا تی کار رو درست بکنید و راجبش صحبت کنید. این کل داستان در واقع پواسونه. راجب تعداد اتفاقات اگه بخوام خیلی ساده براتون بگم، مثلا داشتم اینو میگفتم. مثلا مثال بانک برای مدل سازی برای نظریه صف که میخوام ببینن صف تشکیل میشه و نمیشه، چون همه اینا نیاز به مدل سازی داره دیگه، شبیه سازی و مدل سازی. توی نظریه صف تعداد آدمایی که وارد بانک میشن و با توزیع پواسون در واقع مدل سازی میکنن. تعداد آدم ها مثلا بررسی میکنن، میگن میانگین مثلا 2 ساعت اول فکر کنید 20 نفر وارد بانک میشن به طور میانگین تو 2 ساعت اول. حالا شما میتونی اینو مدل سازی کنی چقدر احتمال داره تو 2 ساعت اول مثلا 18 نفر وارد بشه، چقدر احتمال داره تو 2 ساعت اول مثلا 5 نفر وارد بشه. بعد اگر این روند ورود و خروج یه روند ثابتی باشه، شما مثلا اینجوری نباشه بانک که مثلا هجوم به بانک تو همون ساعت اولیه باشه. شما کل روزتون رو میتونید چیکار کنید؟ با پواسون بررسی کنید. حالا میتونید بررسی کنید که چقدر احتمال داره تو نیم ساعت فلان نفر بیان. خب اگه تو 2 ساعت 20 نفر اومده میانگین، تو نیم ساعت میانگینش میشه 5 نفر.
یعنی لاندا شما الان میشه 5 نفر. این حالا میگم باید یه ذره جلوتر بریم تئوریشو بیشتر براتون توضیح بدم، ولی این کلیت کار پواسون، توزیع پواسون. مثلا اون میانگین تعداد روزها تأثیر نداره. میانگین تعداد روزها منظورتون چی هست؟ متوجه نشدم. میانگین باید توی بگید. گفتین که توی مثلا یک روز حدود 20 نفر میان. خب مثلا اون میانگینی که گرفتن 20 نفر مثلا تو 100 روز بررسی کردن یا مثلا تو 200 روز، بعد اون روی این پواسونه تاثیر نداره که چجوریه؟ بالاخره ببین این قسمتش قسمت تجربیه. اینکه شما میانگین و حساب که میگم هر کدومش دقت خاصه، ممکنه میانگین 100 روزه رو نگاه کنید، میانگین 200 روزه رو نگاه کنید، میانگین مثلا یه ساله رو نگاه کنید. اینا هر کدومش تاثیر برای مدل سازیه دیگه. این لاندا رو بالاخره من باید از یه جایی شروع کنم. میدونید این لاندا رو بالاخره باید یه جایی شروع کنم. ممکنه که شما احساس کنید که اگر بخواید روزانه، یعنی مثلا 100 روز بررسی کنید چیز غلطی باشه. بیایید بررسی کنید که آقا مثلا روزهای اول هفته یه لاندا داره، روزهای آخر هفته یه لاندا داره. میدونید وقتی که میخواید میانگین کار با یه مثال و این بحثا بود. حالا ببین چیزی که من الان میخوام توی درس بگم دیگه بحث تئوریه. حالا سعی میکنم زیاد وارد جزئیات نشم. اگه خواستید خودتون جزوه رو میتونید بخونید، اثبات ها رو اینا رو براتون چیزی نمیگم. این یه نکته مهم. نکته بعدی که اینجا وجود داره اینه که بذارید اینم میخواید اصلا با توضیح اینجا بنویسم. من هر وقت میام اینجا یه ذره بد میشه. بذارید همینجا بنویسم. نکته بعدی که وجود داره اینه که توزیع دو جمله‌ای رو میشه با توزیع بزد. توزیع دو جمله‌ای یادتون باشه من با نرمالم تقریب میزدم. توزیع دو جمله‌ای رو با توزیع پواسون زمانی برای n بزرگ و p کوچیک. اگر n بزرگ q به توان n منهای یک. این احتمال k بار موفقیت بود تو توزیع، یعنی n بار آزمایش مستقل برنولی. اینو من میتونم اگر p کوچیک باشه n بزرگ باشه با توزیع پواسون، قضیه پواسونه، خیلی قضیه معروفیه. با قضیه پواسون میتونم تقریب بزنم. تو قضیه پواسون لاندایی که داریم بچه به نظر شما میانگین توزیع دو جمله‌ای چی میشه؟ کی میتونه بگه؟ n بار آزمایش کنم p بار موفقیت، احتمال موفقیت p باشه، میانگین موفقیت ها چی میشه؟ کی میتونه بگه به من؟ n کام یه ذره میانگین موفقیت ها. مثلا شما احتمال اینکه سکه مثلا شیر بیاد مثلا فرض کنید احتمالش هست 1/3. توی 100 بار چقدر احتمال داره که، میخوام دقیق بگید با پی بگید، همون کام درست آقای رضا، با پی بخواید بگید چی میگید؟
تو 100 بار چقدر احتمال داره که احتمال شیر آمدن چند باره؟ پی هم 1/3 باشه. قبلا هفته بحثش هم کردیم ها. مگه تناسب آفرین همینو میخوام بگم 100 ضرب داره 1/3 آفرین دقیقا همینو میخواستم بگم دیگه کاملا واضحه دیگه. یعنی در واقع لامدای شما مساوی است با n ضرب در پی. همین حرف خودتون آقای یحیی پور درست. میدونید مثلا شما یه سکه رو 100 بار میندازید، اگر مثلا احتمال شیر و خط مساوی باشه 50 میشه میانگین موفقیت شما دیگه. یعنی n ضرب در پی. حالا اینجا پی و 1/3 گذاشتم که ذهنتون نره به این که همیشه پی 1/2. حالا نکته اینه که این لاندایی که تو پواسون دارم بحث میکنم میشه همین NP که الان شما گفتید. یعنی این مساوی است با ای به توان منهای لاندا باید می نوشتم، میشه ای به توان منهای NP. لاندا به توان یعنی NP به توان K، NP به توان K. دوست دارم K بار موفق باشم دیگه، قبلا با X میگفتم الان با کا نشون دادم میخوام یکی بشه. تقسیم بر x فاکتوریل، حالا باید بنویسم تقسیم بر k فاکتوریل. نکته مهم اینجا اینه که قضیه معروف هست به نام قضیه پواسون. شما تو اینه که n بزرگ باشه p کوچیک باشه. شرط اینه. برعکس توزیع نرمال اونجا p باید نزدیک 1/2 می بود. اینجا باید p شما خیلی کوچیک باشه. خب اوکی بچه ها واضح هست همه چیز تا بریم برای مثال. من بیام اینجا باز این بحثا رو براتون تو جزوه نشون بدم. خب مثال واقعی بوده چون من که چیه باید دو جمله الان سوالش رو براتون حل میکنم. الان هم براتون حل میکنم. ببین به این قضیه‌ای که الان گفتم میگم وقایع نادر اصطلاحا، یعنی اصطلاحی که معروف شده میگم وقایع نادر. حالا من میخوام چی بگم، این قضیه داره به شما چی میگه. ببینید الان توضیح این قضیه این هست. توضیح دو جمله‌ای رو با پی اندیس n کا نشون میدادیم. کا بار موفقیت تو n بار آزمایش. توضیح پواسون رو اینجوری نشون میدادیم. ای به توان به جای لاندا مثلا بعضی وقتا اتا میذارن. ای به توان منهای اتا به توان کا رو کا فاکتوریل. قضیه پواسون اینو به من میگه. میگه میتونه به جای دو جمله‌ای از پواسون استفاده کنه. میدونی؟ فقط باید حواست باشه که اتای شما مساوی NPه. حالا اگه همین حرف رو بخوام یه خود واضح تر بنویسم این شکلی میشه. ببینید این ترکیب K از N P به توان K ضرب در Q به توان N منهای K تقریبا مساوی است با E به توان منهای NP به توان K روی K فاکتوریل. تقریبا شرطش چیه؟ شرط مهمش اینه که آقا پی خیلی کوچیک باشه. خیلی کوچیک رو اینجوری نشون میدن توی
ریاضی و آمار احتمال n هم خیلی بزرگ باشه. میدونید شرطش اینه. این قضیه معروف به نام قضیه پواسون معروف. حالا یه نمودارم ببینید بعد مثال براتون حل کنم. ببینید یه نمودار ببینید. این نمودار رو ببینید. توی این نمودار شما آبیه رو بلدید. آبیه دو جمله ایه. شما n بار آزمایش مستقل برنولی رو انجام دادی. احتمال موفقیت هم 500. بچه میانگین تو 100 بار شما چند بار موفق میشید الان؟ میانگین چند میشه؟ توی 100 بار انتظارتون چنده؟ انتظار موفقیت چند باره؟ 50 بار. احتمال موفقیت 500 ها، 5 نیست. آها. پس میانگین یعنی بیشترین احتمال رو شما میدید 5 بار موفق بشید. شما این نقطه آبی ها رو نگاه کنید. تو نقطه 5 که اینجاست بیشترین احتمال یعنی 18 صدم هست. میبینید؟ تقریبا مشخص. مثلا احتمال 0 بار موفقیت، 1 بار، 2 بار، 5 بار، 10 بار. میبینید؟ این نقطه آبی ها قبلا باش کار کردیم. میل آبی ها رو کار کردیم. بهش میگفتیم توزیع دو جمله ای. میدونید؟ پی شما 500. حالا شما اگه دقت کنید نقطه قرمزا اومده همینو با پواسون حساب کرده، با لاندا مساوی 5 حساب کرده. لاندای شما یا NP شما الان 5 با NP مساوی 5 حساب کرده. اون نقطه قرمزایی که دارید میبینید در واقع با پواسونه که تقریبا دوتاش با هم دیگه سوار شده. چون پی خیلی کوچیک بوده. پی اگر کوچیک باشه n بزرگ باشه شما دو جمله ای رو میتونید با پواسون تقریب بزنید. یعنی حرفی که اینجا داره در واقع این هست که دارید میبینید. اهمیت دو جمله ای رو نشون میده که چه ربطی هم پیدا میکنه به پواسون و ما داریم اینجا اینو میبینیم. اوکی هست بچه ها؟ واضح هست براتون؟ اگه سوالی هست بگید. واضح نیست؟ کجاش واضح نیست آقای رضا؟ هنوز مثال نزدم. باز اگه جایی هست. استاد ببخشید ما تو دو جمله ای خب حل میکردیم میبردیم سمت نرمال. هدفمون این بود که بیایم نرمال سازی کنیم دو جمله رو. خب اینجا وقتی دو جمله ای رو میبریم به پواسون من متوجه نمیشم چرا باید ببریم به سمت اون. شیوه حل کردنش راحت تر میشه یا به چه دلیل میریم سمت پواسون؟ ببین توی نرمال که دقیقاً محاسبات کمتر میشد. توی نرمال حق با شماست. ولی تو پواسون اونجوری نمیشه گفت محاسبات کمتر میشه، ولی به اندازه نرمال محاسبات کمتر نمیشه. ببین چرا این مشکل رو داریم ما. شما وقتی که میخوای حساب کنی توی پواسون یه ترکیب داری. از نظر محاسبات هم اگه دقت کنید اون ترکیب کا از n کلی در واقع زمان بره. میدونید مثلا حالا شما 100 بار دارید دیگه، ترکیب 5 از 100 اگه تو ماشین حساب بزنید مثلا الان ماشین حساب خیلی خوبه ولی خود این ترکیب کلی زمان بره. بعد توان دارید، پی به توان کا، کیو به توان ان منهای کا. ولی خوبی پواسون اینه که دیگه اون ترکیبه نیست. درسته که توان داره اما اون ترکیبه نیست. ولی به خوبی نرمال کم نمیشه. نرمال خیلی محاسبات یعنی خیلی راحت تر بود اصلا. ولی یعنی هدفمون از پواسون اینه که بیایم دو جمله ای حل کردنش رو راحت تر کنیم، تخمین بزنیم. یکی از کاربردهای پواسون که بحثشو کردم تموم شد براتون درسته. نوشتم. الان میخوام بازم توضیح بدم. یکی از کاربردهای پواسون اینه که تو زمانی که شما دارید دو جمله
قصهش اینه، میدونی؟ یکی از درست. کاربرداشه که این کاربرد اسمش هست قضیه پوآسون. ولی خود پوآسون به خودی خود داره کار میکنه ها، ممکن اصلا هیچ. یکی از کاربرداش اینه برای تقریب زدن دو جمله. متوجه شدم. اوکیه. هر وقت یعنی هر وقت پیمون خیلی کوچیک بود میایم از این استفاده میکنیم که چیز را تقریب بزنم. آره. آره. الان یه مثال براتون حل کنم، که یه ذره دستتون بیاد. ببین قبلا یه مثال داشتیم خرابی دیودها نمیدونم یادتون هست یا نه. یه مثال خرابی دیودها داشتم. من 100 تا دیود داشتم، احتمال اینکه یه دیود خراب باشه بود مثلا 1/2. پی حالا قدیم یادم نیست چند بوده، مثلا فرض کنید که پی بوده مثلا 14، 3. من میخواستم ببینم که تو این دیودها چقدر احتمال داره که حد اکثر 7 تاش خراب باشه. نمیدونم یادتون هست اینو یا نه. چقدر احتمال داره توی این دیودها، توی این 100 تا، حد اکثر 7 تاش خراب باشه. اگه جزوه رو خونده باشید چند صفحه قبل این جزوه است. شما قبلا اینو میخواستید با دو جمله حل کنید. میبینید الان من پی رو گذاشتم 3/100 احتمال خرابی. اگه شما بخواید اینو با دو جمله حل کنید اینجوری میشه جوابش. میدونید یعنی کار رو یه بار باید بدید 0. احتمال اینکه تو این 100 تا 0 تا خراب باشه، احتمال که تو 100 تا یه دونه خراب باشه، تو 100 تا 2 تا احتمال اینکه تو 100 تا 7 تا خراب باشه. همه این احتمالات رو با هم جمع کردم، این جواب به دست اومد. میدونی این اگه بخوای این سوال رو با دو جمله حل کنی این جوابش میشه و جوابش رو حل بکنی میشه 989,000. یه عدد خیلی خیلی بزرگی به دست اومده، نزدیک 1. خوبه. الان محاسبه این فاکتوریلا تو ماشین حساب سخته. حالا الان ماشین حساب خیلی خوبه ها، قدیم اینجوری نبود. مثلا شما ترکیب 2 از 100 رو بخوای حساب کنی خیلی سخته. یعنی 100 فاکتوریل روی 2 فاکتوریل 98 فاکتوریل، میدونی؟ حالا به جای اینکه شما اینو حساب کنی، با توجه به اینکه الان NP شما 3 هست، یعنی میانگین توی 100 تا 3 تا خرابه، چون پی شما 3/100، میتونی بیای به جای هر کدوم از اینها اینو بذاری ای به توان منهای لاندا که منهای 3 میشه، لاندا 3 به توان کا روی کا فاکتوریه. حالا محاسبه این سیگما دومیه خیلی راحت تره و من این سیگما دومیه رو اینجا براتون حساب کردم. ببین این سیگما دومیه رو اینجا نوشتم، باز شده براتون نوشتم و حساب کردم جواب تقریبی شده 988,000. یعنی با جواب دقیقش 1,000 فاصله داره. ببینید پس شما باید حواست باشه توی امتحان من برات یا پی کوچیک میدم یا برات پی بزرگ میدم. اگر پی مثلا حدودا نزدیک نیم، 14، 13، 12 دادم، شما این سوال رو باید با نرمال تقریب بزنی. اگر برات یه پی کوچیک دادم کمتر از 1/10 دادم، مثلا 900، 800، 700 اینا دادم، باید این سوال رو با چی حل بکنی تقریب بزنی؟ باید این سوال رو با پوآسون تقریب بزنی. دیگه اینجاشو خودت باید تصمیم گیری کنی، اشتباه تصمیم نگیر. از خود آره دیگه، سوال که با دو جمله حلش نوشته میشه، ولی برای محاسبه کردنش شما مجبوری تقریبش رو یا با نرمال بزنی یا تقریبش رو با پوآسون بزنی که دیگه با توجه به اون پی که داری شما تصمیم گیری میکنی. استاد ببخشید کی از خود دو جمله ای استفاده میکنیم؟ شما گفتی اگه پی کوچیک بدم بیاین با چیز حل کنین، اگه پی بزرگ بدم بیاین با نرمال حل کنین، که مثلا از خود پی حال که میشه چیز، میشه دو جمله ای، ولی محاسبهش منظورم نگاه کنید. چرا وایت بورد رو نمیاره؟ چی شد؟
بچه‌ها صدا دارید؟ خوبه. ببینید نگاه کنید، من 2 تا سوال براتون بذارم. ببینید شما 100 بار یه سکه رو انداختید. خوبه. 100 بار یه سکه رو انداختید، احتمال شیر آمدن فکر کنید توی 100 بار چند باشه؟ احتمال شیر آمدن باشه مثلا 3. سکه شما سکه سالمی نیست. خوبه. بعد من میخوام اینو بررسی کنم، چقدر احتمال داره که توی 100 بار مثلا 10 بار شیر بیاد. خوبه. توی 100 بار چقدر احتمال داره 10 بار شیر بیاد. خب ببین این سوال رو شما بخوای حل کنی، خب بدیهیه دیگه، این اصلا 2 جمله‌ای داره داد میزنه دیگه. 100 بار آزمایش کرد. شما مطمئنا فکر میکنم مشکلی نداشته باشید. باید بنویسید سیگما کا، حد اکثر میخواید 10 بار شیر بیاد دیگه. کا از 0 تا 10 ترکیب کا از 100 3/10 به توان کا در 7/10 به توان 100 منهای. بچه موافق هستید همه اینا؟ برای همه اوکی هست؟ شما این سوال رو بخوای حل کنی، این روش حلش اینه. واضحه؟ خب الان نگاه کن مشکل چیه الان؟ مشکل اینه که محاسبات این سخته. گفتم آقا به جای اینکه اینو اینجوری حل کنی، بیا چی رو حل کن؟ بیا اینو با 2 جمله‌ای تقریب بزن. الان میانگین شما اگه بخوای با 2 جمله با نرمال ببخشید با نرمال تقریب بزن. الان میانگین شما میشه NP. خوبه. NP میشه چقدر الان؟ میشه C. واریانس شما میشه NPQ. NPQ یعنی چقدر؟ Q شما اینجا هست 7/10. 30 ضرب در 7/10 اگه اشتباه نکنم میشه 21. این هم میشه واریانسش. خوبه. الان شما باید چی رو حساب بکنید؟ شما باید اینو بررسی کنید که تو توزیع در واقع نرمال چقدر احتمال داره که شما در واقع 10 بار میخواید موفق بشید دیگه. من اینو میخوام با نرمال حسابش کنم. ببین چی میشه. من میام اینی که اینجا هست و اینجوری می نویسم، چون x استاندارد نیست اینو اینجوری می نویسم. می نویسم p x منهای c تقسیم بر رادیکال 21 کوچکتر مساوی هست از 10 منهای c روی رادیکال 21. موافق هستی؟ این چیزی که اینجا هست در واقع متغیر تصادفی نرمال استاندارد زد خودمون. شما 10 منهای 30 رو با ماشین حساب راحت میتونی حساب کنی. من اینو براتون حساب مثلا میکنم ببینید چیز سختی نیست. یعنی میشه منهای 20 تقسیم بر چی؟ رادیکال 21 میشه منفی 4/36. خب پس این نشون میده که من عدد دهم خوب نیست. بذارید عدد دهم رو بکنم 20 بچه‌ها. این خیلی دیگه چیز شد. اینو 20 بکنم که بهتر. x کوچکتر مساوی 20
کارم تا 20، این تا 20 بیاد، یه ذره عددام خوب نیست، اینجا 20 بیاد و در واقع این 10 رو من بکنم 20. بذار یه خود بهتر بشه تو جدول، عددام بهتر بشه. خب بازم حالا زیاد خوب نیست، بذارید 20 هم بازم میخوام عدد یه ذره بهتر بشه. 20 یعنی بشه چی میشه اینجا 10 تقسیم بر رادیکال 21. حالا باز بهتر شد، منفی 2 -18 یه ذره بهتر شد. منفی 2 -18. خوبه. الان شما میرید توی جدول نگاه میکنید z بخواد، یعنی این چی میشه؟ این چیزی که شما الان حساب کردید در واقع این هست فی بزرگ منفی 2 -18. این چیزی که الان دارید می‌بینید. یعنی شما اصلا نیاز نیست به انتگرال حساب کردن. خب من الان از توی جدول کتابو بیارم. توزیع نرمال منفی 2 -18 رو نگاه کنم توی کتاب، میشه چقدر؟ 14,000. میشه 14,000. این داره به من چی میگه؟ احتمال این که شما این سکتون 100 بار میندازید، احتمال شیر آمدن چنده؟ 0.3. احتمال این که 20 بار شیر بیاد چقدر؟ حد اکثر 20 بار شیر بیاد، حد اکثر 20 بار شیر بیاد مساوی است با 14,000. خوبه. این سوالی بود که شما با چی حل میکردید؟ با توزیع در واقع نرمال. فکر کنم همه اوکی هست. حالا همین سوال رو من بخوام با پواسون تقریب بزنم، این شدنی نیست با پواسون. پواسون زمانی شدنیه که شما توی 100 بار پرتاب، درسته؟ توی 100 بار پرتاب احتمال موفقیتتون خیلی کم باشه. مثلا پی شما چند باشه؟ پی شما باشه 3/100 مثلا، یه همچین عدد کم. خوبه. حالا شما فکر کن این سوال رو من بخوام با پواسون حل کنم. الان اگر میخواستی جوابشو با 2 جمله‌ای بنویسی، اینجا باید به جای این میذاشتی 3/100، اینجا میذاشتی 97/100. میبینی؟ این درس امروز اون اینه. حالا همین سیگمایی که اینجا هست، اینو من میارم یه سیگما تبدیلش میکنم. کا از 0 تا 20 یه به راحتی نرمال به دست نمیاد. ای به توان منهای لاندا، یعنی ای به توان منهای 3. الان لاندای من اینجا میشه 3. لاندا به توان کا، یعنی 3 به توان کا تقسیم بر کا فاکتوریل. این میشه جواب. خب مشکل اینجا اینه که میگم به راحتی نرمال نیست، ولی از خود 2 جمله راحت تر هست. کار رو از 0، یعنی کار رو یه بار باید 0 بدی، یه بار 1 بدی، یه بار 2 تا 20 و همه رو با هم حساب کنی تا جواب به دست بیاد. یعنی این فرق در واقع تقریبی هست که با نرمال میزدیم و تقریبی هست که با پواسون میزدیم. این فرقش اینجا اینه. اوکی شد؟ الان واضح شد؟ دنیاش یه چیز دیگه است. تقریبشو بذارید برای بعدش. اول خودشو توضیح دادم براتون که چه اتفاقی میفته. بعد اینه که ما میگم اصلا 2 جمله خیلی مهمه، توضیح مهمیه و ما یه بار اومدیم توی شرایطی مثل شرایط اینجا با نرمال تقریبش زدیم، یه بارم توی شرایطی مثل شرایط اینجا با پواسون تقریبش زدیم. نشون میده چقدر اینا به همدیگه ربط دارن
و میگم همه اینا اثبات پشتش هست. ولی حالا خب من دیگه وارد بحث های دیگهش نمیشم، خودتون مطالعه کنید، باز اگه سوالی بود بپرسید، چون دیگه خیلی اینجا جزء میگم زیاد هست دیگه. این وارد جزئیات تئوریش نمیشم برات. فقط یه نکته میگم، اینجا براتون بحث کردم، نوشتم، توضیح دادم، اگه علاقه من بودید بخونید. فقط یه نکته میگم که حتی اشارم بهش کردم. ببین برای اینکه شما بتونی یک پدیده ای رو با توزیع پواسون در واقع بیای مدل سازی کنی، یه شرایطی لازم هست، همینطور الکی نمیشه این کارو کرد. ببین من 3 تا شرط برای اون پدیده لازم دارم. 3 تا شرط برای اینکه یه پدیده رو بشه با پواسون مدل سازی کرد لازم هست. 3 تا شرط چیه؟ اولین شرط اینه که آقا 2 تا اتفاق، یا بهتر بگم احتمال وقوع پدیده در هر فاصله زمانی متناسب با طول فاصله باشه. میدونی؟ یعنی شما مثلا اگر تعداد صفحات تو هر صفحه شما 4 تا غلط داشتی، اگه تعداد صفحات رو 2 برابر کردی، میانگین 4 تا غلط بشه 8 تا. مثلا اگر توی 1 کیلومتر از اتوبان همت 2 تا تصادف هست میانگین توی یه روز، توی مثلا 10 کیلومتر از اتوبان همت به طور میانگین 20 تا تصادف باشه. یعنی طول بازه وقتی که مثلا چند برابر میشه، میانگین اتفاقات هم به همون تناسب چند برابر بشه. زمانی کوتاه بررسی میکنیم، ولی برای مدل سازی میشه مثلا اینم نادیده. یه جایی هست کم تصادفه، اینجوری نمیشه بررسی کرد. میدونی مثلا نمیتونی بگی هست زیاد وارد میشه، یه زمان تناسب همه جا رعایت بشه. مثلا اگر ساعت 10 تا 12 میانگین 5 تا مشتری میاد، 12 تا 2 هم باید میانگین 5 تا مشتری بیاد. یعنی تناسب باید رعایت بشه. اگر تناسب رعایت نمیشه، پس همون بهتر تو همون بازه های خودت بررسی کنی. مثلا اگر 8 تا 9 توی بانک خیلی فرق داره با ساعت 9 تا 10، صدا نیست بچه‌ها؟ صدا قطع شد. داشتم اینو میگفتم، اگر یه زمانی توی بانک میگم 8 تا 9 خیلی تفاوت داره با 9 تا 10 تعداد افرادی که وارد میشن، پس دیگه تو نمیتونی در واقع پواسون رو برای از 8 تا 10 استفاده کنی. همون بهتر که 8 تا 9 تو کار بکنی. میدونی؟ مثلا اگر میبینی که آخر هفته تصادفات خیلی فاصله داره، اختلاف داره میانگینش با تصادفات تو اول هفته، پس دیگه کل هفته رو یه جا بررسی نکن. اول هفته ها رو جدا بررسی کن، آخر هفته ها رو هم جدا بررسی کن. یعنی باید این تناسب حفظ بشه. اولین نکته اینه برای مدل سازی کردن. دومین نکته اینه که احتمال یه اتفاق توی بازه زمانی کوتاه بیشتر از یک بار نباشه. احتمالش 0 باشه اگه بخواد بیشتر از یک بار اتفاق. صدا هست بچه‌ها؟ بچه‌ها صدا داری؟ 5 دقیقه پس استراحت کنید، دوباره شروع کنیم بچه. بگید. سلام استاد، خسته نباشید. استاد بخشید شما در جریان این تایم امتحان هستید؟ چون یه تاریخی رو اعلام کردم، واسه منم درست اون تاریخ. من در جریانش نیستم. چطور؟
آخه تو همون تاریخی که اعلام کردن درس شما هست 3 تا درس دیگه هم تو همون تاریخ هست. خواستم ببینم که این تاریخ درسته یا نه. یعنی همزمان 3 تا 4 تا امتحان دارید ها؟ بله بله. دیگه آموزش دیگه برای چیز کرده دیگه احتمالاً. مثل اینکه بچه‌هام شنیدم توی گروه دیدم، بچه‌ها تو گروه تلگرام خیلی نگران بودن. مثل اینکه برنامه زمانبندی امتحانا خوب نیستش. حالا من اینو شنیدم، حالا اینکه دقیقاً چه بله اتفاقی استاد. افتاده رو نمی‌دونم. یه سری دروس که اصلا کارگاهی اصلا تاریخ نداره. دروس شما و یه سری دروس دیگه که جنبه چون عمومی داره، تئوری داره، اونا افتاده مثلا 21 باش درس شما با 2 تا درس دیگه یکیه تاریخش. یک خرداد 31 اجازه به تاریخش چه بهتون بگم. استاد درس ما افتاده 21/3 ساعت 8 صبح. آها. با 3 تا درس دیگه همزمان استاد میشیم. بله استاد. چقدر سخت شده کارت. خدا به دادتون برسه دیگه. زندگی خیلی سخت شد. استاد بخشید یه سوال دیگه هم داشتم. بفهمم. استاد می‌خواستم ببینم این الان امتحانا خب تاریخ دادن حضوری دیگه. می‌خواستم ببینم که این امتحان پایان ترم چند نمره هستش. والا فعلا که 20. یعنی فعلا که 20 استاد تو رو خدا. براتون تمرین گذاشتم. حالا فعلا که 20 یه سری تمرین شاید براتون گذاشتم حل کنید، یه چند نمره بگیرید. استاد میشه 6 نمره تمرین بدید، یه نمره برای حضور غیابی، یه پروژه در نظر بگیرید، ما یه 10 نمره در طول ترم لااقل بگیریم. حالا ببینیم چی میشه. حالا فعلا که 20 استاد 20 دیگه. حرفم استاد اینه. یه تمرین گذاشتم براتون. استاد حضور غیابم یه نمره در نظر بگیرید برای بچه. واقعا درس سنگینیه. بچه‌ها همه چی میگن یه ذره استرس امتحانو دارن. همه بچه‌ها این نظر رو دارن که یه نمره برای حضور غیاب در نظر بگیرید، یه 6 نمره تمرینی، یه پروژه از بچه‌ها بگیرید. بچه‌ها پاس چن راحت اینتر. بچه‌ها هم نظرن واقعا. شاید یه چند تا تمرین براتون گذاشتم. من میگم خیلی مخالف بودم با این قصه امتحان حضوری کلاس مجازی. خیلی هم صحبت کردم اصلا کلاس ها باید حضوری بشه. متاسفانه گفتن که بچه ها دوست دارن کلاس ها مجازی باشه. این نه شرایط اصلا استاد به خیلی خدا از شرایط همون بدی. نپرسیدن استاد. به خیلی خدا یعنی ما تو جلسه گفتن که بچه ها میخوان کلاس ها مجازی باشه، شهرستان ها. اینجوری دوست دارن. استاد والا یه جلسه بین خودشون تشکیل دادن، بعد اصلا دانشجوام نپرسیدن، گفتن که کامپیوتر و برق مثل این که آنلاین باشن تو خونه، بقیه بچه‌ها بیان اینجا حضوری به دلیل کمبود خوابگاه و کرونا و اینا. والا اصلا از دانشجویی چی نپرسیدن. بعد استاد ما بیشتر ضرر کردیم. هفته اول میشه 14 فروردین یه سری درس‌ها مثل شما حضوری بود، یه سری عملی بود. یه سری با موبایل تو حیاط شرکت می‌کردن. یه 2 هفته اینجوری شد، بعد دوباره همه رو آنلاین کردن. اصلا همه چی به هم ریخته. دانشجو والا بیشتر ضرر کرد استاد. حالا سعی میکنم چند تا تمرین براتون بذارم. استاد تا میتونی نمره، چون که امتحان حضوری پس از خواهشاً کم کنید. توی امتحان چیکار میکنید؟ انشالله که حالا بنویسید. حالا یه استراحتی کنید 11:45 شروع کنید. یه چش استراحت استاد ممنون، دست شما درد نکنه. میکنم. خسته نباشید. یه استراحت کنید. خب صدا هست بچه‌ها؟ صدا دارید؟ بچه این قسمت توضیحایی که حالا یه ذره متفاوت تر هست و من میخواستم بگم، ولی حالا با توجه به اینکه من دیگه خیلی کم درس دادم و شما هم حالا شاید یه مقداری پایتون ضعیف هست، من این توضیح های دیگه‌ای که وجود داره 2 مورد از قبلی ها موند. آها اونا صدا قطع شد نشنید اون موقع داشتم میگفتم. آها بس من داشتم اینا رو میگفتم شما نشنیدید.
خب نه از این درس ها بعضی قسمتاشو میگم آقای بهدام مهر. ببینید قبلیه رو ببینید، اینجا من داشتم صحبت میکنم صدا قطع شده بوده. داشتم اینو میگفتم براتون که شما چه پدیده هایی رو میتونید با توزیع پواسون مدل سازی کنید. میدونید 3 تا شرط باید وجود داشته باشه. 3 تا شرط برای مدل سازی شما لازم دارید. یه شرطش اینه که در واقع احتمال وقوع پدیده وابسته به طول بازه باشه. میگم دیگه مثلا شما تعداد غلط هایی که توی یه صفحه انجام میدی اگر مثلا 4 تا هست توی 10 صفحه بشه 40 تا به طور میانگین ها. مثلا میانگینش مثلا یه دفعه عوض نشه. احتمال وقوع پدیده در هر فاصله زمانی در حد متناسب با طول فاصله باشه. مثلا شما توی 1 کیلومتر اتوبان همت اگه 10 تا تصادف داری توی 30 کیلومترش باید 300 تا تصادف داشته باشه طور میانگین. بعد دومین مطلب هم اینه که احتمال اینکه یه پدیده توی بازه زمانی کوتاه بیشتر از یه بار اتفاق بیفته احتمالش 0 باشه. مثلا احتمال اینکه 2 نفر همزمان وارد بانک بشن 0 باشه. 2 تا تصادف توی مکان یکسان اتفاق بیفته 0 باشه. 2 تا تصادف. میدونی؟ و سوم اینه که اگه 2 تا بازه از هم مستقل هستن احتمال وقوع از هم مستقل باشه. شما اینکه اول اتوبان تصادف میشه ارتباطی نداشته باشه با اینکه آخر اتوبان تصادف میشه یا نمیشه. اینا از هم مستقل باشه. خب یعنی شما این 3 تا شرط اگر توی پدیده‌ای باشه من اون پدیده رو میتونم با در واقع توزیع پواسون مدل سازی کنم. اما واقعیت اینه که توی دنیای واقعی که همچین امکانی نیست. میدونی؟ مثلا خیلی وقتا 2 نفر با همدیگه همزمان وارد مثلا بانک میشن. ممکنه که در واقع شما اول اتوبان که تصادف میشه مثلا یه خود جلوتر مردم اعصابشون خورده با سرعت بیشتری میرن اونجا هم تصادف بشه. میخوام بگم تو دنیای واقعی این شرط‌های دقیق ریاضی برقرار نمیشه. به خاطر همینه که ما در واقع وقتی مدل سازی میکنیم یه مقداری خطا هم داریم. ولی از نظر تئوری با معادلات دیفرانسیل ثابت میشه شما اگر پدیدتون این 3 تا شرط رو داشته باشه اون وقت میتونید اونو با توزیع پواسون مدل سازی بکنید. این قصه ای که داشت این بود. صدا قطع شده بود. اوکی شد؟ خب حالا میگم این 3 تا توزیع مهم رو من براتون گفتم. حالا برم باز جلوتر. این توضیحای دیگه هم که میگم کم و بیش بعضیاشو گفتم. اینا دیگه تو درجه بعدی اهمیت هستن. توضیحای بعدی که داره اینجا میاد. مثلا من توضیح 1 نواخت رو براتون توضیح دادم قبلا. توضیح 1 نواخت که اینم توضیح مهمیه ها. در واقع تابع احتمالش این شکلیه. میبینید مثلا تو بازه A تا B توضیح 1 نواخت پیوسته تابع چگالی احتمالش این شکلیه. با این نماد نشون میدیم. ببین نوشتم x هست u a و b تو بازه A تا B به صورت 1 نواخت که قبلا من براتون f بزرگ توزیع تجمعیشو حساب کردم دیگه. f بزرگش هم این شکلی میشه. یعنی حتی این خوبی این توزیع اینه که شما اصلا نیازی به انتگرال ندارید. با همون هندسه معمولی هم میشه در واقع احتمالاتش رو اینجا بررسی کرد. چیز خاصی نیست. تابع fش هم که خیلی راحت رسم میشه دیگه. یعنی شما از این نقطه A و 0 وصل میکنی به نقطه B و 1. میبینی؟ f بزرگش هم راحت ترسیم میشه. توضیح معروف توضیح 1 نواخت. خیلی هر وقت میخواستم مثال ساده بزنم از این استفاده میکردم. باز من توضیح نرمال یا توضیح گوسی رو برای یادآوری اینجا براتون نوشتم. توضیح نرمال تقریبا هر جلسه بهش اشاره میکنم. مهمترین توضیح توی آمار و احتماله. یعنی مطمئنا یه جایی شما
توی پروژه ها اینا باش برخورد میکنیم. ببین نرمال استاندارد هم که با این نماد نشون میدادیم انقدر مهمه که اصلا یک کلمه تخصصی Z یه حرف تخصصی Z براش گذاشتن، یعنی به جای اینکه X بنویسن Z مینویسن، انقدر اهمیت داره. تابع چگالی احتمالش رو اینجا براتون نوشتم، خیلی معروفه، 1 روی رادیکال 2p ای به توان منهای x دوم با g x یا فی کوچیک x نشونش میدن. حالا از هر نماد زیاد داره، با فی x هم استفاده میشه. بعد شما از تابع چگالی احتمال انتگرال میگیرید از منهای بی نهایت تا x تا به توزیع تجمعی به دست میاد که این برای ما اهمیت داره دیگه، این دومیه که با فی بزرگ نشونش میدیم. و براتون هم گفتم که توی آخر کتاب این فیای بزرگا هست، یعنی شما این انتگرالا رو لازم نیست دیگه حساب کنید، برامون حساب کرد. بعد اینجا هم دوباره همه رو براتون نوشتم. من الان با سیگماهای متفاوت، اینم قبلا توضیحش رو دادم، با میانگین ثابت، نگاه کنید بچه اینجا میانگین هر ستای اینا اتاه، ولی انحراف معیارها متفاوته. شما تو اون قرمزه اگه نگاه کنید انحراف معیارش کوچیکه، تو آبیه متوسط انحراف معیارش، توی سبزه انحراف معیارش زیاده. یعنی بهترین نمودار اگه نگاه کنید بین این ستا اون قرمزه است. توی این ستا اگه دقت کنید بهترین نمودار اون هست، یعنی در واقع شما میتونید بگید که احتمال این که نزدیک به میانگین اتفاق بیفته خیلی بالاست. بعد آبی است، بعد سبز است. ما خیلی دوست داریم که سیگمامون کوچیک باشه، چیزی که ما بهش علاقه‌مند هستیم سیگما کوچیک باشه. سیگما کوچیک یعنی دقت بالا، دقت زیاد. هرچی پراکندگی کم باشه قضاوت آسان‌تر میشه. شما به وضوح میتونید ببینید که مساحت زیر این سبزه اینجا انقدر، مساحت زیر سبزه، این مساحت احتمال وقوع داره نشون میده توی این بازه. حالا توی آبیه اگه نگاه کنید احتمال وقوع توی این بازه در واقع انقدر، میبینید توی آبیه. و اگر توی اون قرمز بالایی نگاه کنید احتمال وقوع دیگه خیلی زیاد میشه، میبینید همه اینا میشه. یعنی عملا داره بهت میگه که سیگمای کوچیک چقدر خوبه، احتمال وقوع نزدیک میانگین خیلی میره بالا. نموداراشون همه نرمال غیر استانداردن اما با سیگماهای متفاوت و میانگینهای یکسان. بعد نکته بعدی باز اینجا براتون بنویسم، اون شیفت اسکیل معروف رو اینجا باز براتون آوردم. اینم خیلی راجبش توضیح دادیم که شما الان اگر نرمالت غیر استاندارد باشه میتونی با یه دونه شیفت به اندازه اتا میانگین و یه اسکیل به اندازه سیگما انحراف معیار تبدیلش کنی به چی؟ تبدیلش کنی نرمال استاندارد. اینا با هم دیگه خیلی صحبتشو کردیم دیگه. و این دومی اهمیت داره، اولی هم وجود داره، قضیهشو براتون گفتم. قضیه‌ای بود که توی همون فایل قبلیه داشتیم. برای f کوچیک هم قضیهش هست ولی دیگه ما از این استفاده نمی کنیم توی مسائل حل کردن. 1 روی سیگما g کوچیک x منهای شیفت تقسیم بر این. اینجا 1 روی سیگما هم ضرب میشه ولی توی این پایینیه اصلا اون 1 روی سیگما وجود نداره که فکر کنم همه شیفت اسکیل یادتون هست دیگه. اینجا هم حالا براتون تو مثال آوردم. اینجا هم دوباره همون قضیه است، دوباره انقدر قضیهش مهمه این قضیه. یعنی شما به اندازه اتا جابجا کن، تقسیم بر سیگما کن، میشه نرمال استاندارد. یه مثال ببینیم، حالا دیگه اینجا رو هم میتونم خودتون بخونید، چیز خاصی نداره اینجا. یه مثال ببینیم، البته شبیه مثالش رو حل کردم ببین میگه که ولتاژ نویزی دارای توزیع نرمال با میانگین 0 و انحراف معیار 75 سالم. یعنی نویز شما این شکلیه بچه، مثلا اینجوری بکشم
نویز شما اینجوریه دیگه. خوبه. الان میانگین صفره، یعنی ایگرگ شما صفره، به وضوح معلومه. انحراف معیار شما 75 صدمه. انحراف معیار شما 75 صدمه. بعد میگه که تو الف ببینید احتمال این که قدر مطلق x که x نشون دهنده ولتاژه کوچکتر از 1.5 ولت باشه. درسته؟ میانگین 0 بوده، 0 ولت بوده، ولی داره بالا پایین میشه. خوبه؟ شما میخواید اینو حساب کنی، پی قدر مطلق x کمتر مساوی 1.5. خب این قدر مطلق رو من اینجوری میتونم بنویسم دیگه. خب توزیع نرمال در واقع شما میخواید بین منهای 1.5 و 1.5 حساب کنی. شما اینجا باید یه شیفت و اسکیل بدی دیگه، جابجا کنی دیگه. من میام در واقع برای این تابع تو نقطه منهای 1.5 و مساحت قبل از نقطه 1.5 منهای 1.5 و منهای مساحت قبل از نقطه 1.5 و منهای مساحت قبل از منهای 1.5 میکنم. خب اینو که نمیتونم حساب کنم دیگه. مشکلم الان این هست دیگه. الان من اینو بخوام حساب کنم باید بیام f بزرگ 1.5 و منهای f بزرگ منهای 1.5 کنم که شما همه میدونید دیگه، که من اینو نمیتونم حساب کنم اینجوری با f بزرگ. میام یه شیفت میدم به اندازه میانگین که صفره تقسیم بر انحراف معیار میکنم. میبینید g 1.5 منهای 0 تقسیم بر 75 صدم منهای g منهای 1.5 منهای 0 تقسیم بر 75 صدم. خب این فرمول خیلی مهم داشتیم، حالا من با یه رنگ دیگه براتون بنویسم. فرمول این بود دیگه، چون تقارن داشت میگفتید g a منهای g منهای a مساوی بود با چی؟ مساوی بود با 2 تا g a منهای 1. فرمول این بود که من از این فرمول براتون نوشتم. 2 تا g a منهای 1 شده 95 صدم یا 954 هزارم. سوال شبیهش رو زیاد حل کردیم. تو قسمت ب یه جور دیگه همین سوال رو بررسی کردم. گفته که این ولتاژ نویز، درسته، از چه سطح ولتاژی در 99% موارد تجاوز نمی کند. یعنی در واقع منظورش اینه که من حد اکثر این ولتاژ رو چقدر بگیرم تا احتمال بشه 99 صدم. حد اکثر ولتاژ من چقدر باشه که دیگه مطمئن باشم تا 99% احتمال بیشتر از این نمیشه. فرقش رو ببین با سوال قبلیه. تو سوال قبلیه من این x رو داده بودم، این 99 صدم رو میخواستم که شد 95 صدم. تو این یکی 95 صدم رو دادم، این یکی رو میخوام. خب شما اینو میخوای حساب کنی، باز دوباره از همون تکنیک میری. g x منهای 0 تقسیم بر 75 صدم شد 99 صدم. بعد الان باید نگاه کنید توی جدول g چه عددی یا فی چه عددی میشه 99 صدم. من الان نگاه کنم 2/326 هزارم فیش میشه 99 صدم. یعنی تو جدول شما نگاه کنید، براتون بنویسم. فی 2/، یعنی تو نقطه 326 2/326 مساحت قبل از این نقطه هست 99 صدم. خوبه؟ بعد الان اومدم در واقع x تقسیم بر 75 صدم و مساوی قرار دادم با 2/326. طرف این وسط این کردم x به دست اومده. یعنی شما تو سطح ولتاژی 1/75 مطمئنی به احتمال 99 صدم از این در واقع بیشتر نمیشه ولتاژ نویز. به احتمال 99 صدم ولتاژ نویز از این بیشتر نمیشه.
این هم سوالی بود که در واقع میگم شبیهش رو زیاد حل کردیم. دیگه جیمش رو میذارم خودتون اینجا نگاه کنید. مثل همون در واقع ب و الف هست دیگه، یعنی چیز خاصی نداره، فقط قدر مطلق گذاشته. مثل ب هست، فقط قدر مطلق گذاشته که دیگه درگیر نشیم. میذارم اینجا خودتون بخونید. فقط به عنوان آخرین مطلب یه توضیح نمایی هم من توضیح بدم. حالا شاید خسته هم شدید. بچه یه توضیح داشتیم که قبلا راجعش صحبت کردیم به نام توضیح نمایی. این شکلی بود، نمیدونم چقدر یادتون هست. این توضیح نمایی بود. گفتم راجع به خرابی وسایل الکتریکی و اینا هست. شاید کم و بیش یادتون باشه. در واقع طول عمر است. آفرین. مثلا می‌خوایم ببینیم که چقدر طول عمر. این در واقع تابع احتمالش یا چگالی احتمالش این شکلیه. لامدا ای به توان منهای لامدا ایکس. لامدا ای به توان منهای لامدا ایکس. میانگینش هم در واقع به خاطر اینه که اینجام دارم لامدا می نویسم. مثلا فکر کنید نفر اول که وارد بانک شد چقدر طول میکشه تا نفر دوم وارد بانک بشه. خب شما که نمیدونید نفر دوم چه زمانی وارد بانک میشه، میدونید. ولی مسئله اینه که میتونید راجع به تابع احتمال زمان ورود نفر دوم صحبت کنید. تابع احتمالش، اون تابع احتمال نمایی هست. میدونید اینجا براتون نوشتم. تعداد این نقاط در یک بازه زمانی مشخص داره توضیح پوآسونه. قبلا داشتیم مثلا مکالمات تلفنی. اما فاصله بین آنها توضیح نمایی دارد. نکته مهمی که میخواستم بگم اینجاست. اینم دوباره ثابت میشه که حالا من دیگه به اثباتشم کاری ندارم. و اینجا اینا رو دیگه به اثباتش کاری ندارم. فقط نکته ای که بگم این هست. شما اگر دو نفر وارد بانک، دو نفر که نگم، توزیع ورود به بانک توزیع چی هست؟ پوآسون هست. این نکته تنها آخرین نکته این باشه. بذار اینجا براتون بنویسم. شما میدونید که افرادی که وارد بانک میشن توزیعشون توزیع پوآسون هست با لامدا مساوی مثلا چقدر؟ 10 توی یک ساعت. توی یک ساعت به طور میانگین 10 نفر وارد بانک میشه. تو یک ساعت، تو بازه یک ساعت. بعد من میخوام ببینم که بین ورود دو نفر چه تابع احتمالی هست. خب تابع احتمال بین دو تا ورود دو نفر چی هست؟ هست تابع احتمال در واقع نمایی. این هست لامدا ای به توان منهای لامدا ایکس. 10 ای به توان منهای 10 ایکس. این از اینجا میاد. این لامدایی که اونجا بود به لامدا اینجا ربط داره. درسته؟ 10 ای به توان منهای 10 ایکس. حالا مثلا به من بگه چقدر احتمال داره که فاصله بین این دو تا فرد مثلا کمتر باشه از 5 دقیقه. درسته؟ از 5 دقیقه. خب شما چون این بالا به ساعت بررسی کردی مجبوری 5 دقیقه رو تبدیل به چی کنی؟ تبدیل به ساعت کنی. یعنی 5 دقیقه میشه 1/12 یک ساعت. پی ایکس کوچکتر از 1/12. درسته؟ پی ایکس کوچکتر از 1/12. خب یعنی من بخوام پی ایکس کوچکتر از 1/12 رو ببینم باید انتگرال بگیرم از 0 تا 1/12 از چه تابعی؟ از تابع 10 ای به توان منهای 10 ایکس. چقدر احتمال داره نفر اول که اومد نفر دوم قبل از 5 دقیقه بیاد؟ بین دوتا اتفاق رو دارم بررسی میکنم. شما اینو بررسی کنید که این دیگه یک در واقع انتگرال گیری ساده است دیگه. ای به توان منهای 10 ایکس اگه بیاد بیرون در واقع چقدر میشه؟
منهای 1/10 میاد بیرون، با اون 10 ساده میشه، اینجا میشه منهای ای به توان منهای 10x از 0 تا 12. یه بار به x باید بدم 12، یه بار به x بدم 0 و به دست بیارم. خب اگر به x بدم 12 میشه منهای ای به توان منهای 5/6. منها که میشه مثبت، به x بدم 0 که میشه 1 به علاوه 1. خب من اینو براتون حساب کنم که حالا اینم ببینیم بد نیست. ماشین حساب اینجا ای به توان منهای 5 تقسیم بر 6 منهای شد 56 صدم. شد 56 صدم. این نکته آخری بود که میخواستم بگم. یعنی شما اگر به طور میانگین تو یه ساعت 10 نفر وارد بانک میشن، شما میخوای بررسی کنی چقدر احتمال داره بین دوتا ورود حد اکثر 5 دقیقه طول بکشه. اینو میخوای بررسی کنی دیگه. این تاب احتمالش میتونه از 0 دقیقه تا 1 ساعت باشه دیگه. یعنی اون بازه این هست. اگه میخوای 1 ساعت رو ببینی، 5 دقیقه رو ببینی، باید 5 دقیقه رو تبدیل کنی به ساعت. 5 دقیقه تو ساعت 1/12. یه کار دیگه هم میشد کرد. میتونستی به جای اینکه تو 1 ساعت ببینی از همون اول 60 دقیقه میدیدید. مثلا این هم میشد، از این کارا میشه که من براتون حساب کردم. در واقع الان اومدم اینو براتون نگاه کردم. نگاه کنید الان اینو حساب کردم. در واقع این مساحت رو اینجا براتون حساب کردم. کاری که کردم. اوکی بچه‌ها، واضح هست. یک دوازدهم چرا شد؟ خب 5 دقیقه میشه 1/12 1 ساعت دیگه. قبول دارید؟ چون به ساعت بود دیگه، از همون اول همه رو تبدیل به ساعت کرد. توی انتگرال خب نوشتم 1/12 دیگه، بعد 1/12 بنویسم دیگه. 5 دقیقه میشه 1/12 دیگه. اینجا x گذاشتم 1/12. بین 0 این 1/12 دیگه. استاد منظورم آخر نوشتین از بعد از اینکه انتگرال رو گرفتین نوشتین بین 0 تا 12. درست. اینجا اشتباه شد. اینجا افتاد. درست. اوکی بچه‌ها. خب باز یه مطالعه کنید برای امروز. حالا دیگه کافیه. ایشالله این فایل رو هفته بعد تموم کنیم. حالا خیلی قسمتاش هم نمیگم دیگه. حالا اون قسمتای محاسباتی، اون محاسباتی ها تو امتحان میاد. اصلا ببخشید چرا جلسه چند جلسه؟ فکر کنم 3-4 تا مونده دیگه، یا 3 تا یا 4 تا فکر کنم مونده. من تا 15 هم هست دیگه، تا قبل 14-15 خرداد. فایل رو هم تو گروه میذارم برات. خسته نباشید. خسته نباشید بچه‌ها. خسته نباشید.